عرض سلام و درود، خوش اومدیم به جلسه سوم مبحث کمانش موضعی. توی این جلسه می‌خوایم در مورد یک سری نکاتی که از جلسه قبل باقی مونده بود با هم دیگه صحبت بکنیم و در انتهای اون هم می‌خوایم در مورد کمانش موضعی مقاطع مختلف به طور مفصل با هم دیگه صحبت بکنیم. قبل از هر چیز ازتون می‌خوام اگر هنوز توی این کانال سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدید، اون دکمه زنگوله کنارش رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید و بتونید بیاد از مطالب این کانال استفاده بفرمایید. ازتون میخوام عضو کانال اینستاگرام و تلگرام هم بشید و از مطالب اون شبکه‌های اجتماعی هم استفاده بکنید. در درجه اول میخوام 3 تا نکته که از جلسه قبل باقی مونده بود رو براتون بگم. نکته اول برمیگرده به ردیف 2 و ردیف 11 که ما در مورد KSC و FL با هم دیگه صحبت نکردیم و قولش رو دادم که توی این جلسه با هم صحبت بکنیم که من توی 2 تا اسلاید آینده در مورد KSC و FL باهاتون صحبت میکنم. نکته دیگه ای که وجود داره این هست که ما موقعی که میایم وضعیت اجزای یک مقطع رو برای خودمون تعیین میکنیم، به عنوان مثال بال مقطع آی شکل ما غیر فشرده میشه اما جان ما فشرده میشه. موقعی که بخوایم به طور کلی بگیم اون مقطع ما توی چه وضعیتی وجود داره، میایم اون رده پایین‌تر رو به عنوان وضعیت مقطع کلی خودمون معرفی میکنیم. یعنی میگیم اون مقطع ما بالش غیر فشرده هست، جانش فشرده هست، اما به طور کلی وضعیت اون مقطع ما غیر فشرده به حساب میاد و اون رو غیر فشرده معرفی میکنیم. نکته سوم که مهمتر از این 2 تا نکته هست که براتون گفتم و بهتون توصیه میکنم حتما یک گوشه‌ای برای خودتون اون رو بنویسید. برمیگرده به ردیف‌های 1 و 10 و همینطور ردیف 5 و 15 این جدولی که توی جلسه قبل با هم دیگه داشتیم. اول ردیف 1 و 10 رو براتون میگم. در مورد بال مقاطع فشاری و خمشی ضوابط کمانش موضعی تیرها سخت گیرانه تر است. یعنی اگر ما بخوایم بال یک مقطع خمشیمون فشرده باشه باید مقدارش کوچکتر از وضعیتی باشه که بخوایم بال یک ستون ما توی وضعیت فشرده قرار بگیره باشه. به طور عکس موقعی که ما جان مقاطع فشاری و خمشی رو میایم مقادیرش رو با هم دیگه مقایسه میکنیم، میبینیم که ضوابط کمانش موضعی ستونها برای جانشون سخت گیرانه تر هست. همونطور که میبینید برای جان ستونها اگر بخوایم فشرده باشه باید نسبت H به TW ما کوچکتر از 1.49 رادیکال E به FY باشه. اما اگر بخوایم جان اون مقطع خمشی ما توی وضعیت فشرده باشه نسبت H به TW ما باید کوچکتر از 3.76 رادیکال E به FY باشه. این 3 تا نکته‌ای بود که از جلسه قبل باقی مونده بود و من ترجیح دادم همین ابتدای جلسه براتون بگم. نکته آخری که براتون گفتم به نوعی مقدمه‌ای هست برای اینکه ما بخوایم بریم سراغ کمانش موضعی تیرستون‌ها. در درجه اول خب همونطور که میدونید تیرستون‌ها مقاطعی هستن که علاوه بر اینکه تحت نیروی فشاری و محوری قرار دارن تحت لنگر خمشی تک محوره و یا 2 محوره هم قرار گرفتن. توی این شرایط که ما بخوایم کمانش موضعی تیرستون‌ها رو بررسی بکنیم باید به طور همزمان کنترل‌های مربوط به فشردگی در ستون‌ها و تیرها رو در مورد اونها انجام بدید. در مورد تیرستون‌ها من 3 تا نکته مختلف هست که براتون میگم و در انتها متوجه این صحبت میشید که تایتل اصلی و نکته اصلی کمانش موضعی تیرستون هست. توی نکته اول گفتیم که اگر مقطع مورد بررسی ما آی شکل باشه و همونطور که میدونید تیرستون رو ما باش مواجه هستیم، یعنی تحت هم بار محوری هست و هم لنگر و خمش 2 محوره، کنترل وضعیت بال فشاری اون رو ما باید بر اساس نسبت‌های فشردگی مجاز تیرهای همون اعضای خمشه انجام بدیم، یعنی اون جدول سومی که ما توی اسلاید قبلی داشتیم و وضعیت جان خودمون رو باید بر اساس نسبت‌های فشردگی ستون‌ها کنترلشون بکنیم. بعد از اون توی نکته دوم در مورد مقاطع قوطی شکلی که تحت خمش 2 محوره هستن صحبت کردیم و
و اونجا گفتیم که برای کنترل شرایط فشردگی ما به طور کلی باید بیایم اون وجه بلندتر خودمون رو که ممکن هست در این حالت قائم این وجه بلند ما جان ما باشه و اگر حالا این مقطع ما چرخیده باشه اون وجه بلندتر ما بالش میشه. باید به طور کلی چه این حالت باشه و چه مقطع ما 90 درجه چرخیده باشه باید بیایم با نسبت فشردگی در بال تیرهای قوطی شکل کنترلش بکنیم. یعنی کاری نداشته باشیم که اون وجه بلندتر ما بال هست یا جان، هر کدوم از اونها بلندتر بود میایم نسبت لاغریش رو حساب میکنیم و با نسبت فشردگی در بال تیرهای قوطی شکل اون رو کنترل میکنیم که حالا توی جلسات آینده مثال هایی که براتون حل میکنم اینها براتون شفافتر میشه. توی نکته سوم هم براتون گفتم که اگر مقطع مورد بررسی ما قوطی شکل باشه و تحت خمش تک محوره باشه مشابه همون نکته یک تقریبا رفتار میکنیم. یعنی میایم وضعیت بال خودمون رو با نسبت فشردگی ها در بال تیرها مقایسه میکنیم که میدونیم شرایط سخت گیرانه تری داره طبق همون چیزی که توی اسلاید قبلی براتون گفتم و وضعیت جان خودمون رو میایم با نسبت های فشردگی ستون ها کنترل میکنیم. در مورد KSC و FL خب روابطی که توی صفحه 57 برای ما آورده رو باید ازشون استفاده بکنیم. به ما گفته که KSC رابطش این چیزی هست که اینجا میبینید مقدارش باید بین 45 صدم تا 76 صدم باشه. در مورد FL برای ما دو تا حالت رو در نظر گرفته. گفته که اگر نسبت اساس مقطع الاستیکتون نسبت به بال کششی به اساس مقطع الاستیکتون نسبت به بال فشارتون بزرگتر از 7 هم باشه FL تون برابر با 7 هم FY هست و اگر اون نسبتی که براتون گفتم کوچکتر از 7 هم باشه FL تون از این رابطه به دست میاد. حالا اینکه اساس مقطع الاستیک نسبت به بال کششی و نسبت به بال فشاری چی هست و چطوری باید محاسبهشون بکنیم من در انتهای این فصل که میام مثال ها و تست ها رو براتون حل میکنم اینها رو خیلی کاملتر و بهتر بهش میپردازیم، چون من هر قدر همینجا براتون توضیح بدم آخرش اون مطلب براتون کاملا جا نمیافته و به طور کلی هم در مورد این فصل من این توضیح رو براتون بدم که این خب فصل کوچیک و کمی هست و مطالب خیلی زیادی نداره و من ترجیح دادم تست ها و مثال هاش رو موکول بکنم به انتهای فصل، یعنی موقعی که ما تمام فصل رو مطالبش رو گفتیم بعد از اون پردازیم به حل تست و تمرین هایی که مربوط به این فصل میشه و به همین دلیل اگر حالا یک مقدار مطالب براتون گنگ هست ثبت داشته باشین تا برسیم به حل مثال ها و تمرین ها و موقعی که اون حل تست ها رو با هم دیگه انجام بدید قضیه براتون کاملا شفاف میشه. در انتها هم که حالا قبل از که بخوایم بریم سراغ مقاطع مختلف من یک سری نکاتی رو در مورد تغییراتی که توی ویرایش 92 و 401 توی مبحث کمانش موضعی اتفاق افتاده رو میخوام براتون بگم. توی ویرایش 1392 خب به طور کلی ما استفاده از بال لاغر رو نداشتیم و غیر مجاز بود و استفاده از جان لاغر هم فقط توی تیر ورق ها برای ما مجاز بود. توی ویرایش 1401 هم توی بال ها و توی جان ها میتونیم از اجزای لاغر استفاده بکنیم اما توی طراحی های غیر لرزه‌ای خودمون که مربوط به فصل 10-2 مبحث دهم خودمون میشه، یعنی ما توی فصل 10-2 که مربوط به طراحی مقاطع هست و با ضوابط لرزه‌ای سر و کار نداریم برای ما اومده وضعیت هایی که بال و جان اعضای خمشی ما لاغر باشه رو هم متصور شده و برای اونها هم اومده MN رو برای ما تعریف کرده، یعنی ظرفیت خمشیشون رو. در مورد اعضای فشاری هم به همین ترتیب هست. ما توی ویرایش 1392 اجزای لاغر رو چه توی بالها و چه توی جانها مجاز نبودیم استفاده بکنیم، اما توی ویرایش 1401 استفاده از اجزای لاغر مجاز شده مجددا توی طراحی های غیر لرزه‌ای. در انتها می‌خوایم بپردازیم به هدف اصلی که توی این جلسه دنبالش بودیم، یعنی مقاطع مختلط و کمانش موضعی که در مورد اونها داریم. به طور کلی ما 3 تا وضعیت رو داریم برای مقاطع مختلف. مقاطع مختلط ما خب همونطور که میدونید ما میام هم از بتون و هم از فولاد برای حالا
تحمل اون نیروها و لنگرهای خودمون استفاده میکنیم که خب محاسن و معایب خاص خودشون رو داره که ما توی فصل مقاطع مختلف میخوایم در موردش صحبت بکنیم. اما خب فعلا ما مبحث کمانش موضعی است و لازم هست که خب یک شناخت اولیه رو در مورد انواع مقاطع مختلف داشته باشیم. اون عضو فولادی یا مقطع فولادی ما توی حالت الف و م حالتی است که محاط در بتون است. موقعی که اون مقطع فولادی ما توی بتون محاط است، اصلا مبحث کمانش موضعی برای ما مطرح نیست، چون که اون بتون حالا با استفاده از اون برشگیرها و تمهیداتی که در نظر میگیریم میاد و به طور کامل اون فولاد ما رو احاطه میکنه و اصلا مبحث کمانش موضعی داخلش مطرح نیست و اون چیزی که برای ما مهم هست توی طراحی همون مبحث مقاومت و تسلیم شدن هست که خب توی جلسه اول مفصل در موردش صحبت کردیم. اون چیزی که حالا توی کتاب سری عمران و مؤسسه سرا برای ما بیشتر در موردش صحبت کرده همین وضعیت پ هست، یعنی اعضای محوری یا خمشی پر شده با بتون که در موردش ما جداول 10-2-8-1 و 10-2-8-2 رو داریم. همونطور که اعدادش رو به صورت اجمالی نگاه میکنیم میبینیم که اون اعدادی که برای حالا مرز فشرده و غیر فشرده و لاغر هست نسبت به اون جداولی که قبلا داشتیم خیلی نسبت بیتیوم و نسبت اچتیوم ما مقادیرش میتونن بالاتر باشن و ما همچنان اون مقطعمون فشرده باشه و یا غیر فشرده باشه. نکته مهم دیگه که وجود داره، ما موقعی که یک عضوی رو داشتیم که تحت اثر نیروی محوری فشاری بود، توی صفحه فکر کنم 51 یا 50 بود که به ما گفته بود وضعیت ما میتونه یا غیر لاغر و یا لاغر باشه. اما همونطور که میبینین توی مقاطع مختلفی که تحت فشار قرار دارن 3 تا وضعیت رو براش در نظر گرفته: فشرده، غیر فشرده و لاغر، که من حالا ترجیح دادم این نکته رو هم براتون بگم که بهش توجه داشته باشین. اما اون مورد ت که من اینجا حالا در مورد سقف‌های کامپوزیتی و عرش فولادی داریم و خب توی کتاب سری عمران و مؤسسه سرا در موردش صحبت نکردن و خب جزو کنجکاوی‌های خودم بود، در مورد وضعیت بال این مقطع خمشی هست که حالا یک دال بتونی میاد روش قرار میگیره که آیا این بال مقطع آی شکل ما آیا اصلا بحث کمانش موضعی براش مطرح هست یا مطرح نیست؟ آیا این بتونی که این بالا قرار گرفته روی این مقطع آی شکل ما مشابه همین چیزی که توی حالت الف و ب داشتیم میاد و یک وضعیت مهار شدگی کامل رو براش ایجاد میکنه و اصلا دیگه کمانش موضعی براش مطرح نیست و خب اصلا نیازی هم به کنترل نداره. موقعی که مراجعه کردم به کتاب آقای دکتر اطهری که حالا صفحه اون رو براتون میذارم که من این عکس رو براتون از اونجا آوردم، نکته جالبی وجود داشت. نوشته بود که اغلب ورق‌های فولادی تشکیل دهنده مقطع، یعنی منظورش همین بال هست، تماسی با این بتون ندارند و از این رو مصالح بتونی نمیتوانند ممانعتی در برابر کمانش موضعی آنها ایجاد بکنند و به همین سبب حدود فشردگی و غیر فشردگی این مقاطع رو باید بریم با همون جداولی که توی جلسه قبلی براتون گفتم کنترل بکنیم. اما همچنان این برای من سوال بود. هر قدر به این شکل نگاه میکردم میدیدم خب یک وضعیت مثل اینکه مهار شدگی رو برای ما ایجاد کرد. از یکی از اساتید که سوال پرسیدم نکته جالبی رو به من گفتن که اگر اون گل میخ در امتداد فقط جان قرار گرفته باشه، همین صحبتی آقای دکتر اطهری کردن درست هست و ما باید بیایم و اون وضعیت فشردگی و غیر فشردگی مقطع خودمون رو بریم با همون جداول قبلی مقایسه بکنیم. اما اگر گل میخا توی 2 طرف جان قرار گرفته باشن، اون وضعیت مشابه با وضعیت الف، تقریبا مشابه با اونها ایجاد شده و به نوعی مهار شدگی برای این بال تیر ما ایجاد شده و در واقع توی این وضعیت که ما 2 تا گل میخ رو توی طرفین جان خودمون داریم، مبحث کمانش موضعی دیگه مطرح نیست برامون و اصلا نیازی نیست که اون رو کنترلش بکنیم، چون که اون دال
توی این وضعیت تونسته اون ممانعت رو در برابر کمانش موضعی برای ما ایجاد بکنه. من محمد هستم، اینجا هم کانال یوتیوب سیویل تیری هست. من کلیه مطالبی که برای توی رشته عمران جالب هست و برای خودم سوال میشه رو هم میرم دنبالش و دوست دارم هر چیزی که یاد میگیرم توی این کانال بیام و با شما به اشتراک بذارم. اگر شما هم به این مطالب کنجکاو هستید و دوست دارید در مورد عمران و فلسفه های رشته عمران بیشتر آشنایی داشته باشید، این کانال رو دنبال بکنید که لازم هست توی این کانال سابسکرایب بکنید که همین الان ازتون میخوام این کار رو انجام بدید. تا جلسه آینده که میخوایم در مورد ضوابط لرزه‌ای کمانش موضعی با هم دیگه صحبت بکنیم، شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.